سریال سیورنس توی فصل دوم هم داره مثل فصل اولش دقیق عمل میکنه. یعنی کلی کد به ما میده با اشیایی که توی لومن وجود دارن، با قاب بندیش، با نورپردازیش، رنگ و حرکت دوربین و پشت اینها لایه های معنایی هم ایجاد میکنه. یه کد خیلی مهم هست که توی فصل دوم به ما داده میشه و احتمالاً به ما میگه که لومن چطوری کار میکنه. با من همراه باشین که این کدها رو بگم و در آخر هم میخوام به یک نقطه ضعف اساسی سریال اشاره بکنم. سلام، باعث افتخار منه که این ویدیو از کانال سینمازیس رو برای تماشا انتخاب کردیم. بریم ببینیم فصل دوم سریال سیورنس تو این 4 قسمت چطوری داره عمل میکنه. Goodbye, Marcus. سریال پر از کد و نشانه است. از اعداد و ارقام زیاد استفاده میکنه اما فقط توی فضای لومن. چپ و راست ساعت به ما نشون میده. مارک همیشه ساعت 9:04 میرسه دم آسانسور، 9:06 به طبقه خودش میرسه و کارش رو شروع میکنه. خلاصه توی اکثر نماهای لومن یک ساعت دیده میشه. توی مانیتورها هم که پر از عدد و رقمه. دکوراسیون و صحنه پردازی هم طوریه که حس نظم و کنترل به ما بده. بنابراین از این آبجکت های توی تصویر استفاده میکنه تا این حس زندگی ماشینی افرادی که توی واحد تفکیک کار میکنن بهتر به ما منتقل بشه. یا مثلا با نشون دادن زیاد رنگ آبی توی لومن داره ذهن ما رو شرطی میکنه که هر جا رنگ آبی دیدیم حس کنترل و تسلط بهمون دست بده. یا مثلا اینجا رو ببینین که میلچک اومده مارک رو راضی کنه به برگشتن به لومن. صورت هر دو نیمه تاریکه، اشاره به اینکه تمام وجود مارک توی این صحنه نیست. اما ببینین وقتی صحبت از علاقه‌ای میشه که مارک توی لومن به یه نفر پیدا کرده، نور روی صورت اون بیشتر میشه. یا اینجا که مربوط به قسمت 4 میلچک وقتی داره تهدیدگرانه به مارک و هلی نگاه میکنه، نور روی صورتش کم و کمتر میشه. یا اینجا این تصویر آینه‌ای ماهی پیشاپیش داره به ما درباره این میگه که یک کپی از این آدم‌ها توی لومن هست. و توی قسمت 4 میبینیم بله از همه 2 نفر توی لومن هست. اما نکته مهمتر این آکواریوم به نظر من اینه که 2 تا ماهی توی 2 تا فضای جداگانه قرار داده شدن. یکیش قرمز، یکیش آبی. آبی که گفتم رنگ لومن و کنترلگری اونه. اما تا قسمت 4 برام سوال بود که قرمز توی این سریال قرار ما رو سمت چی ببره، تا اینکه این نماها رو دیدم. لحظه بیان حقیقت، لحظه پیوند به رنگ قرمز در اومده. گرمی رنگ قرمز با حسی که در ما ایجاد میکنه مثل شور زندگی، شهوت و خشم، در تضاد با سردی رنگ آبی قرار گرفته که رنگ فضای بی‌حس و حال و ماشینی لومن هست. اینجا نه هلی اون هلی تفکیک شده است و مارک هم دیدیم پایان قسمت 3 تونه ذهن اوتی خودش رو با ذهن اینی خودش ادغام کنه. پس این لحظه خیلی مهمه و احتمالاً توی قسمت‌های بعدی ما رنگ قرمز بیشتری توی سریال ببینیم. دلیلش رو توی بخش بعدی قراره بهتون بگم. قبل اینکه وارد بخش بعدی بشیم باید بگم توی این کانال من فیلم و سریال ها رو از منظری بررسی میکنم که بهمون کمک کنن جهانی رو که توش زندگی میکنیم بهتر درک کنیم. فیلم ها امروز یکی از رسانه‌های مهم اندیشیدن هستن و چون دارن به جهان ما شکل میدن، فهم این فیلم ها از این منظر به درک زندگی امروز کمک زیادی میکنه. پس میتونین کانال رو سابسکرایب کنین که به ویدیوهای بعدی و قبلی دسترسی داشته باشین. بریم برای ادامه. خب حالا بریم سراغ کد مهمی که سریال توی فصل دومش به ما میده که احتمالاً به ما میگه لومن چطور کار میکنه. برای این کد باید بعضی از چیزها از فصل اول رو هم به یاد بیاریم. مثلا این اتاق جریمه که تو فصل اول چندین بار دیدیمش، هرچند تو فصل دوم خبری ازش هنوز نشده. چرا این اتاق مهمه؟ چون کدیه که توی پایان قسمت 3 به ما داده میشه اینه که این خانم برای اینکه بتونه حافظه اینی و اوتی مارک رو با هم ادغام کنه از احساس بزرگ شرم میپرسه و بعد از به یاد آوردن اون شرم هست که این 2 خط به هم نزدیک میشن و ذهن مارک ادغام میشه. خب اون اتاق توی لومن هم کارش ایجاد شرم و شرمساری بود، غیر اینه؟ اگه دقت کنیم بقیه افراد این تیم 4 نفره هم دارای یک شرم هستن. میدونیم شرم اروینگ چیه، عاشق مردها میشه و توی زندگی واقعیش از این قضیه خیلی شرمگینه، برای همین به شدت احساس تنهایی میکنه. شرم دیلان
توی این صحنه و صحنه بعدیش معلوم میشه. اینکه نمیتونه کارش رو حفظ کنه و به قول خودش انگار بی ارزه است. مارک هم اینجا میگه شرم بزرگ زندگیش اینه که در رو باز گذاشته و گربه از خونه رفته بیرون و مرده. این رو توی فصل 1 هم میگه. اما نکته اینجاست که احتمالاً مارک اوتی شرم بزرگتری داره. میدونین اون شرم چیه؟ و سوال بزرگتر اینه که شرم هلی چی میتونه باشه؟ بریم بررسی کنیم. وقتی با دیدن این آکواریوم عجیب وسوسه شدم تقابل‌های دیگه که توی این سریال بین آبی و قرمز ایجاد شدن رو بررسی کنم، دیدم پیتی، کسی که ماجرا برای مارک از دیدن دوباره اون در فضای بیرون لومون شروع میشه، کسی که از تیم رفت و به جای اون هلی اومد، لباسش یه رب دو شامبر قرمزه با راه‌راه‌های سرمه‌ای. همچنین توی اون اتاق شرم هم نورهای نقطه‌ای قرمز به فردی که برای اعتراف اجباری اومده تابونده میشن. توی صحنه پایانی قسمت 3 که خیلی مهمه، جایی که مارک میتونه ذهنش رو ادغام کنه، یه پلیور قرمز به تن داره. بعد از اینکه در مورد شرم زندگیش میگه، خانم ازش میپرسه اولین چیزی که یادت میاد چیه؟ و چون قضیه شرم کار کرده، مارک اولین تصویرش توی لومن رو به یاد میاره. بعد بین آبی و قرمز رنگ لباسش هی تغییر میکنه. پس میفهمیم سوال خانمه از نسخه اینی بوده، نه اوتی. پس لومن سراغ کسایی میره که یک شرم بزرگ دارن، انقدر بزرگ که ترجیح میدن فراموش کنن، بخشی از وجود خودشون رو کنار بگذارن. اما من بعید میدونم مارک شرم بزرگش بازگذاشتن یک در باشه. احساس میکنم که مرگ همسرش تا حدی تقصیر اونه، یا حداقل مارک اینطوری فکر میکنه و برای همینه که ترجیح داده فراموشش کنه، چون در عالم بیرون یک دپرس به تمام معناست. در مورد هلی چی؟ هلی معلوم رابطه خوبی با باباش نداره. توی قسمت 2 باباش بعد مراسم میاد و بهش میگه بچه نونوره به درد نخور. باباش دائم انگار بهش حس ناکافی بودن داده. خب حالا توی این صحنه که توی چادرهای آبی لومن نور قرمز پخش شده، این دوتا با هم عشق بازی میکنن، در حالی که هم مارک میدونه که یه نسخه از همسرش توی لومن هست و هم هلی میدونه که با نسخه اوتی اینجاست و داره با یکی از کارمنداش هم بستر میشه. هلی توی این صحنه درخشان سریال که به نظر من زیباترین صحنه این 4 قسمت بوده، داره فیلم بوسه‌شون با مارک رو توی لومن میبینه. اینجا معلومه ترس داره کسی متوجه نشه اون شیفته این بوسه شده. ببینین سریال با نشون دادن یه اکستریم کلوزآپ از چشمهای هلی چه زیبا داره نشون میده که هلی انگار میخواد با چشمهاش اون صحنه رو ببلعه. همه تن چشم شدم خیره به دنبال تو گشتم به روایت تصویر. شاید حسی ترین صحنه این سریال همین صحنه بود. به نظرم ایراد این سریال همینه، خیلی حس به مخاطبش انتقال نمیده، بالا و پایین عاطفیش خیلی کمه. انگار فضای سرد لومن به خودش هم سرایت کرده و تبدیلش کرده به یک ماشین که فقط میخواد دقیق و تنظیم کار بکنه. انقدر غرق نماد پردازی و رمز و راز شده که از حسایی که باید به مخاطب منتقل بکنه باز مونده. مثلا اینجا رو ببینین، اینا میفهمن یه نسخه دیگه از خودشون توی لومن هست، یه کپی دارن هر کدوم، ولی واکنششون رو ببینین، هیچی، مطلقاً هیچی. خب این کاراکترهایی که نمودار عاطفیشون یه خط صافه، مثل کاراکترهای بازی کامپیوتری میبونن که فقط باید از این مرحله به مرحله بعد برن. سورنس هم تقریبا همینطوریه، بعد کدها و رمزهاشو باز کنید تا یک چیزی دستگیرت بشه و فقط بعد از همین لذت ببرید. در حالی که توی فیلم‌های معمای شاهکار این رابطه و مناسبات بین بار معمایی و بار احساسی کار اونقدر تنظیمه که ما از هر دو میتونیم لذت ببریم. نظر شما چیه؟ با من موافقین یا مخالف؟ اون رو حتما کامنت کنید. اجازه بدین اون پایین هم بحث و گفتگو شکل بگیره. دمتون هم گرم که کانال سینما زیست رو دنبال میکنید. تا ویدئوهای بعد، خداحافظ.